سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خوایم با همدیگه درباره غذاهای مفید و خوشمزه که بیماران دیابت نوع 2 میتونن در رژیم غذایی خودشون مصرف بکنن ویدیو رو برای شما تهیه کرده ایم. مبتلایان به دیابت نوع 2 نباید از خوردن غذاهای خوشمزه محروم باشند، بلکه سبزیجات باید بخش مرکزی رژیم غذایی افراد مبتلا به دیابت نوع 2 رو به خودش اختصاص میده و بسیاری از سبزیجات میتونن خوشمزه و سیر کننده باشن. هیچ ماده غذایی برای افراد مبتلا به دیابت نوع 2 ممنوع نیست، بلکه تغذیه سالم برای افراد دیابتی به کنترل وعده‌های غذاییشون و ایجاد تعادل دقیق در مصرف مواد مغذی بستگی زیادی داره. سبزیجات بهترین موادی هستند که سرشار از فیبر و نیترات بالا هستند که برای بیماران دیابت نوع 2 مفیده و مقیاس شاخص گلیسیرین را در خون کاهش میده. در این ویدیو به بررسی بهترین سبزیجات و مواد غذایی برای مبتلایان به دیابت نوع 2 میپردازیم. همینطور توضیح خواهیم داد که مصرف سبزیجات برای افرادی که قند خون بالایی دارند چرا مهمه و همینطور طیف وسیع از ایده های غذاهای خوشمزه و سیر کننده را ارائه می دهیم. اما بهترین غذا برای افراد دیابت نوع 2 سبزیجات هست. سبزیجات دارای گلیسیمی پایین هستند و همین باعث میشه که بدن سریعتر گلوکوز رو از غذا جذب کنه. سبزیجاتی همچون نخود فرنگی سبز منجمد شده، هویج، کلم بروکلی، گوجه فرنگی، کنگر فرنگی، مارچوبه، کلم بروکلی، گل کلم، لوبیا سبز، کاهو، فلفل، نخود فرنگی، اسفناج و کرفس، اینها مواد غذایی با ارزشی هستند که دارای بار گلیسیمی پایینی هستند. همینطور از نیترات برای کنترل دیابت نوع 2 استفاده میشه. نیترات ها مواد شیمیایی هستند که به طور طبیعی در سبزیجات خام وجود دارند. برخی از تولید کنندگان از اونها به عنوان نگهدارنده در غذاها هم استفاده میکنند. خوردن غذاهای طبیعی و غنی از نیترات میتونه فشار خون رو کاهش بده و سلامت کلی گردش خون رو بهبود ببخشه. کسانی که در رژیم غذایی خودشون سبزیجات رو انتخاب میکنن به طور طبیعی محتوای نیترات بالایی دارند. سبزیجات غنی از نیترات شامل مواد زیر میباشه: آرگولا، چغندر و آب چغندر، کاهو، کرفس، ریواس. همینطور غذاهایی که غنی از پروتئین هستند به افراد کمک میکنه برای مدت طولانی تری احساس سیری کنند و تمایل به خوردن میان وعده‌های بین غذایی رو کاهش میده. مصرف توصیه روزانه پروتئین به جنس، سطح فعالیت و عوامل دیگر بستگی داره. افراد میتونن برای دریافت بهترین راهنمایی‌ها در مورد میزان پروتئین دریافتی روزانه خودشان با یک پزشک آگاه صحبت کنند. همینطور زنان باردار یا شیرده به پروتئین بیشتری نسبت به سایرین نیاز دارند. سبزیجاتی که پروتئین بیشتری نسبت به سایر مواد غذایی دارند عبارتند از اسفناج، مارچوبه، سبزی خردل، کلم بروکلی، کلم بروکسل، گل کلم و فیبر. فیبر باید از مواد غذایی طبیعی به دست بیاد، نه از مکمل هایی که باعث میشه سبزیجات در یک رژیم غذایی کنترل شده با گلوکوز با آن اضافه شده باشد. فیبر میتونه به کاهش یبوست، کاهش سطح کلسترول بد و کنترل وزن کمک بکنه. آکادمی تغذیه و رژیم غذایی آمریکا اظهار داشته که مقدار صحیح فیبر در روز برای زنان 25 گرم و برای مردان 38 گرم می باشد. البته این توصیه بسته به حجم بدن، سلامت کلی و عوامل مشابه آن داره. همینطور سبزیجات و میوه‌های با محتوای فیبر بالا عبارتند از هویج، چغندر، کلم بروکلی، کنگر فرنگی، کلم بروکسل، نخود خرد شده و آووکادو. همچنین کربوهیدرات های مفید هم مواد غذایی و هم انرژی رو فراهم می کنند.
که باعث میشه مواد غذایی مناسب برای ابتلا به دیابت در بدنشان به مصرف برسد. غذاهای غنی از نیترات مانند چغندر یکی از بهترین سبزیجات برای افراد مبتلا به دیابت نوع 2 که خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و عروقی رو بالاتر از حد معموله و کاهش میده. در واقع مؤثرترین غذاهای مفید افزایش سبزیجات و کاهش مصرف کربوهیدرات‌ها در رژیم غذاییه، مانند حذف مصرف غذاهایی مانند نان یا میان وعده‌های شیرین، کیک، کلوچه و شیرینیجات مختلف. فرد مبتلا به دیابت باید مقادیر کافی فیبر و پروتئین رو در رژیم غذایی خودش قرار بده. بسیاری از سبزیجات تیره و سبز رنگ سرشار از فیبر، پروتئین و سایر مواد غذایی حیاتی هستند. فیبر میتونه به کنترل سطح گلوکوز خون هم کمک بکنه. سبزیجات، میوه‌ها، آجیل و حبوبات دارای مواد فیبر عالی هستند. سبزیجات همچنین از بهبود سطح کلسترول سالم و کاهش فشار خون حمایت میکنند. مانند پروتئین، فیبر میتونه باعث بشه که افراد برای مدت طولانی تری احساس سیری کنند. همینطور برای سالم نگه داشتن وعده‌های غذایی افراد مبتلا به دیابت باید از نمک اضافه شده زیاد به مواد غذایی که به صورت بسته‌بندی در بازار و سوپرمارکت ها ارائه میشن و حاوی سدیم بالایی هستند جداً خودداری کنند. همینطور نظارت دقیق بر مصرف کالری روزانه نیز یکی از عوامل مهم برای بیماران مبتلا به دیابت نوع 2. در واقع کالری اضافی میتونه یک وعده غذایی سالم رو به یک عامل خطرناک برای افزایش وزن و حساسیت پیدا کردن آن به انسولین میباشد. همینطور برخی از گزینه ساده و خوشمزه عبارتند از سالاد آووکادو، گوجه گیلاسی و نخود، تخم مرغ آبپز و چغندر تفت داده شده با فلفل سیاه و زردچوبه، پنیر کم سدیم همراه با سیب زمینی شیرین و برشته شده و فلفل سیاه یا فلفل قرمز رو اضافه کنید تا طعم خوشمزه‌ای به خود بگیره. همینطور استفاده از توفو برگر با اسفناج و آووکادو، همچنین سالاد اسفناج با دانه چیا، گوجه فرنگی، فلفل دلمه‌ای و پاشیدن کمی پنیر بز بر روی آن غذای خوشمزه‌ای رو آماده خواهد کرد. همینطور کینوا، میوه، ماست یونانی شیرین نشده با دارچین و یا استفاده با حبوبات دیگر از جمله عدس و انواع نخودها، همچنین کره بادام، نان جوان زده، آووکادو و فلفل قرمز و خرد شده. سبزیجات سرشار از مواد مغذی تنها بخشی از یک سبک زندگی سالم و مفید برای افراد دیابتی است. برنامه‌ریزی کنند که 2 تا 3 ساعت قبل از خواب خوردن رو متوقف کنند. 12 ساعت یا بیشتر ناشتا بودن شبانه به کنترل گلوکوز کمک شایانی میکنه. آیا میوه‌ها به اندازه سبزیجات برای افراد دیابتی مفید هستند؟ میوه‌ها نسبت به اکثر سبزیجات دارای کربوهیدرات قابل هضم بیشتری هستند، در حالی که میوه‌ها سرشار از آب، فیبر، آنتی اکسیدان‌ها، ویتامین‌ها و مواد معدنی هستند. به احتمال زیاد سبزیجات غیر نشاسته بیشتری دارند. میتونه اثرات مضر کمتری بر افرادی که دارای رژیم غذایی دیابتی هستند، مخصوصاً کسانی که دارای قند خون بالا هستند، تاثیر بذاره. همونطور که گفته شد، میوه انتخابی مناسب و جایگزینی بسیار عالی برای شیرینی ها، کلوچه ها، کیک و پیراشکی می باشد، زیرا خوردن میوه تأثیر کمتری بر قند خون داره. برای کسانی که به دنبال پیشگیری از دیابت هستند، تحقیقات به طور مداوم نشان داده که مصرف میوه خطر دیابت رو کاهش میده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیوی ما رو با دیگران هم سهیم بشید، لایک کنید، عضو کانال ما بشید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.